सलामुअलैकुम दोस्ता 19 मई از چند سال گذشته به حیث روز فرهنگ آزادگی در تمام دنیا برگزار میشه و بسیار در تیزی در سر تا سر جهان مردم حاضر این روز را استقبال کردن و روز 19 مئی را بسیار در تم و تراق و جوش و جذبه در خوشحالی و مثل جشن این روز را برگزار مونه. البته مو کس این ترنم شد که خالی 19 مئی که نزدیک شد بزرش کو طرف شو بگیریم طرف فرهنگ کو بگیریم. فرهنگ که است شناخت یک ملت فرهنگ ریشه هر قوم نمینه فرهنگ شیا ای باید بسیار زیاد توجه داده شنه و فرهنگی کی نمینه فرهنگ مو چیزایی کی در او مورد ضرر میرسن. ما چند شو پیش در برنامه دیدار پروڈکشن هم تذکر دادم، مختصر اونجا وقت نبود دیگه اینجا خو خیر ما زیاد گپ نمیکنم که وقتی که در پالوی یک فصل یک در پالوی ما در پاکستان فصل میگه در پالوی یک کشت در پالوی مثلا گندم اگر علفای ارزه برمشه و باغبان صاحب زمین مجبور ہے علفای ارزه را کنده جدا کنه تاکہ گندم خوب رشد کنه نه. مو هم فرهنگایی که مو پسند نداریم. مثلا یک مثال چه مو کمپیوتر فرهنگ بسیار ناپسندیده گشت شده. هم یک فرهنگی که گشتگیریه خیرات خوریه امی که است دبای نظم رواج نبود امی نو رواج شده یا لیاقت مردم حیات جور کده بور مشه بلده خیرات خوری خودون چه میلیاردر روپی خورده درانم دستار زو حیات جور کده بور مشه بلده گشتگیری امی فرهنگی گشتگیری را هم یک دنیشمو که از منی فرهنگای ناپسندیده امی را کوشش کنی که امی فرهنگی گشتگیری را امی را مو از بین ببری مردمای مزاحمت بکشه و اون کسایی که در نام فرهنگ در نام مختلف چیزا کوشش نه که پیسه بری ذات خو کمایی کنه اونا را هم سرزنش کنی که اونا طرف فرهنگ توجه بده در نام فرهنگ پیسه کمایی نکنه. خودمزی مناسبت کتابخانه محمد منتظری روز 18 مئی از صبح 9 بجه تا 7 بجه بیگاره یک نمایشنامه کتاب بندوبست کرده و هدف از این نمایش کتاب این است که جوانا شوق کتاب خواندن رو پیدا کنه، شوق مطالعه رو پیدا کنه، بفهمه که مطالعه چقدر فایده داره. نویسندای خوب را بفهمه، کتابای خوب را سرش درکشنه و بفهمه که ما چی مطالعه کنم. وقتی مطالعه کنم از دیگه چقدر ذهن ما فکر ما چقدر تفاوت پیدا منه دیگه. منتظمین کتابخانه همین نمایش کتاب را از روز 18 مئی مو در کوټه میگی د خودی کتابخانه محمد منتظری از 9 بجه صبح تا 7 بجه بیگاره نمایش کتاب منعقد کرده برگزار کرده ترتیب داده و این امکان داره تا 8 بجه هم نظر به علاقه و شوقی بینندای محترم و مهمانای محترم که اینجا تشریف میارن اگر امکان داشته شاید 7 8 تا 9 هم این نمایش ادامه داشته باشه. امیدوارم که نسل جوان برای دیدن کتابای نو برای آگاهی درباره کتابا در این نمایش در تعداد زیاد انشاءالله تشریف مبرن سلامت باشیم.